سفرت سلامت اما به کجا میری عزیزم قفس تموم دنیا. مهاجرت یعنی انتخاب آرامش داشتن و دلتنگ بودن به جای آرامش نداشتن و کنار عزیزانت بودن و این بیرحمانه ترین تصمیمیه که یک انسان مجبور به گرفتنش میشه. هر دو انتخاب هم آخرش به یک حسرت پنهان ختم میشه. توی جاده های خلوت تا بخوای برگردی خونه، گم میشی تو باغ غربت. واسه ما فرقی نداره هر جا باشیم، شب نشینیم دلخوشیم به این که شاید سحرای روز ببینیم. آخرش یه روزی هجرت در خونتو میکوبه، تازه اون لحظه میفهمی همه آسمون غروبه. آخرش یه روزی هجرت در خونتو میکوبه، تازه اون لحظه میفهمی همه آسمون غروبه. چسب زخم، داستان زندگی مهاجران، قسمت 9. من شبنم هستم. من الان 6 ماهه که ونکوور هستم و دلیل مهاجرتم هم این بود که خیلی دوست داشتم بدونم که جهان اول چجوریه که به ماها میگن جهان سوم و خاورمیانه و زندگی اینجا چجوریه و دوست داشتم بیام زندگی اینجا رو تجربه بکنم که وقتی که رسیدم و مدتی گذشت متوجه شدم که این جهان اولی که میگن توی خیلی چیزا از ما عقب‌ترن و خیلی چیزا رو اصلا ندارن اینجا و حالا من بخوام بگم نمیدونم، نه خوبه نه بده، یه جوری انگار آدم سر رو بی‌حس میشه و نمیدونه چجوریه حالش. با سقوط دستای ما در تنم چیزی فرو ریخت، هجرتت موج صدامو از فراز شاخه آویخت. ای زلال سبز جاری جای خوب غسل تعمیر، بی تو باید مرد و پشمان زیر خاک باغچه پوسی. فصلی که من با تو ما شد، فصل سبز خواهش بر، فصلی که ما بی تو من شد، فصل خاکستری من. سلام، به یک قسمت دیگه از چسب زخم برگشتیم با شبنم عزیز از کانادا. شبنم جان سلام، خیلی خوش آمدی و خوشحالیم که مهمان ما هستی. سلام، ممنون از دعوت شما. منم خیلی خوشحال هستم در خدمت شما هستم. امیدوارم گپ خیلی خوب داشته باشیم ما هم دیگه. تو بگو جز تو کدوم رو ناجی لب تشنگی بود، جز تو آغوش کدوم سایگاه خستگی بود. بی تو باید، بی تو باید تا نفس دارم ببارم. من برای گریه کردن شونه ها
تو کم میارم، چشم تو با حفظ من با شکستن آشنا نیست. این شکستن بی صدا بود، هر صدایی که صدا نیست. خب شبنم، از خودت بگو برامون. اول از همه یه معرفی بکن که دوستان بیشتر باهات آشنا بشن. بله، من شبنم هستم، 30 سالمه و توی ایران مدرک کارشناسی معماری داشتم. تک دختر و تحتقاری خانواده بودم و یه داداش بزرگتر از خودم داشتم که برخلاف مخالفت‌ها و نارضایتی‌های داداشم تصمیم به مهاجرت کردم، به این دلیل که اون وابستگی عاطفیش به من خیلی زیاد بود. یعنی داداشت مخالف بوده؟ آره، از خودم یه 4 سال بزرگتره، ولی خب مامان و بابای من همیشه راغب بودن. حتی مثلا وقتی که من رسیدم اینجا دلتنگی داشتم و دلم میخواست، بعض وقتا به این فکر میکردم که برگردم، بهم میگفتن حالا صبور باش، حالا صبر کن، اوضاع بر وفق مراد میشه. ولی داداشم خیلی راغب بود من برگردم و همیشه هم به من میگفت بعد از اومدنم که من آدم مهاجرت نیستم، خیلی اذیتم، تو نیستی، دلتنگم، ولی تو خیلی راحت کندی و رفتی از همه چیز. خب حالا میرسیم پس به اونجاها. جالب شد. شبنم، من و شما خیلی وقته که همدیگر رو میشناسیم از طریق پیج اینستاگرام من و کارهای شما رو من در جریانش بودم. یک بخشایی رو کمک کردم، یک بخشایی رو کمک کرده دستم بر نیامده. حالا پله پله راجبش صحبت میکنیم، ولی میدونم که مسیر سختی رو رفتی تا به نتیجه برسی. این رو من در جریان هستم. برام بگو از دلیل اینکه تصمیم به مهاجرت گرفتی، چون خاطرم هست خیلی شور و اشتیاق داشتی، یعنی این رو قشنگ توی ذهنم هست زمانی که پیگیر این مسئله بودی. بعد وسط‌های این مسیر باز خاطرم هست که یه دوره‌ای انگار که داشتی ناامید می‌شدی، شل شده بودی، یه سری مسائلی بود که معلوم بود داری این پا اون پا می‌کنی، بعد دوباره یه انرژی گرفتی. می‌خوایم به همه این بالا و پایین‌ها بپردازیم و برامون از اولش بگی که اصلا چی شد. شما کدوم شهر زندگی می‌کردی توی ایران؟ از چه زمانی تصمیم گرفتی که مهاجرت بکنی و دلیل اینکه اصلا این تصمیم رو گرفتی چی بود؟ من که ساکن شیراز بودم و اینکه شما میگید خیلی زمان برمیگرده به عقب که همدیگر میشناسیم، درسته، دقیقا از شروع کرونا بود که دیگه همه جا تعطیل شده بود و دیگه خیلی ارتباطات کم شده بود و اینا. فکر میکنم سال 98 بود به شمسی که اسفند ماه بود، همه جا تعطیل شد و از فروردینش من دیگه تصمیم قطعی رو گرفتم و فکر میکنم با شما اواسط تابستون اون سال بود که من صحبت کردم اگه اشتباه نکنم و دلیلش هم این بود که من از خیلی قبل‌تر این علاقه رو داشتم، ولی خب شهریور 98 من دیگه فارغ التحصیل میشدم و باید تصمیممو میگرفتم برای اینکه چیکار کنم و خیلی هم راغب بودم به اینکه مهاجرت بکنم. حالا شاید دلیل مهاجرت هم خیلی هم خنده‌دار باشه، ولی من خیلی دوست داشتم هم یه فضای دیگر رو ببینم، همون جهان اولی که ازش صحبت میشه رو ببینم تفاوت چیه که به ما میگن جهان سوم. خیلی دوست داشتم توی یه همچین فضایی که میگن جهان اول و شاید نمیدونم توی ذهن ما یه جای خیلی بالایی پیشرفته‌ای باشه و اینجوری بیام یه تحصیلی هم اینجا بکنم و آره میگم دیگه از اون سال بود که من شروع کردم به زبان خوندن. اوضاع زبانم خیلی افتضاح بود، اصلا علاقه به زبان نداشتم،
ولی خب دیگه وقتی یه تصمیمی گرفته میشه باید چارچوباش هم رعایت بشه، طبق اون پیش بری. و شروع کردم به زبان خوندن. وقتی که به یه حدی رسیدم، اون موقع آزمون آیلتس برگزار نمیشد و آزمون آنلاین دولینگو بود. وقتی به یه حدی رسیدم که دیگه شرایط آزمون دادن رو داشتم، خیلی اتفاقی با پیج شما آشنا شدم و شروع کردم با شما مکاتبه کردن و حق انصافم که هر سوالی داشتم جوابمو میدادید، اصلا دریغ نداشتید. من خیلی سپاسگزارم برای این موضوع ازتون. و چیز دیگه موند، یه سوال دیگه هم داشتید فکر میکنم. دلیلش رو گفتی بهمون که حالا یکی از دلایل این که تصمیم گرفتیم مهاجرت این بوده که کنجکاو بودی که ببینی این جهان اول که میگن چی هستش. اگر بخوایم برگردیم به حالا قبلتر، خیلی از دوستان دلایل مختلفی میارن. حالا ما تو قسمت 0 حتی من خودم توضیح دادم که هر دلیلی میتونه دلیل مهاجرت باشه و خب توی این قسمت هایی هم که شنیدیم دلایل مختلف شنیدیم. ولی این کنجکاوی میخوام ببین آدم یه موقع کنجکاو میشه که جهان اول رو ببینه. به خاطر اینکه جهان سوم اذیتش کرده، مشکلات داشته توش. یعنی در قیاس جهان اول و جهان سوم یک چیزهایی حتما وجود داشته که شما کنجکاو بودی که جهان اول رو بری ببینی. خب میبینم همچین چیزی شما داشتی یا نه واقعا فقط از سر کنجکاوی بوده و اینکه خب به هر حال میدونستی که بله یک جایی هست خارج از این کشور که از لحاظ تکنولوژی، از لحاظ فرهنگی، از لحاظ خیلی مسائل دیگه سطحش بالاتر از کشور ما هست و خب چقدر خوب که این همه آدم رفتن اونجا تحصیل کردن، پس من هم برم ادامه تحصیلم اونجا بدم. ما می‌بینم دلیل خاصی وجود داشته که این جرقه زده بشه که شما کنجکاو بشه یا نه واقعا اثر کنجکاوی بوده یا یک پس زمینه‌ای داشته از بابت کسای دیگه که دیدی این مسیر رو رفتن؟ خب همه‌شون تاثیر داشته، ولی اینکه مثلا چیزی توی اون جهان سوم منو اذیت کنه، نه، من شرایط خوبی داشتم اونجا. ولی شاید همون حس تحقیرآمیز جهان سوم و جهان اول این راغب بودن رو به وجود می آورد که مهاجرت کنم و بیام ببینم چه خبره. و علاقه هم داشتم دیگه. مثلا آدمای دیگر رو می‌دیدیم که حالا وقتی که آدم خودش مهاجرت میکنه میرسه میبینه که هر چه که شنیده خیلی اشتباهه. و شاید دلیلش اون آدمایی بود که مهاجرت کرده بودن و همه موفق بودن و همه تعریف میدادن که آره خیلی خوبه، فلانه، بهمانه، همه اینا تاثیرگذاره دیگه. ولی خب میگم در اصل همونه که من خیلی دوست داشتم ببینم توی جهان اول چه خبره و واقعا خبری نبود. حالا میرسیم بهش. خیلی این کنجکاوی به نظرم عمیق بوده که حاضر شدی با توجه به چیزی که گفتی راجع به زبانت افتضاح بوده بشینی زبان بخونی و حالا امتحان بدی و یعنی وارد یک چالشی بشی که خودش خیلی دردسر داره. خیلی کنجکاوی زیاد بوده. بگو برام که از زمانی که این تصمیم رو گرفتی مامان بابا چی بود نظرشون؟ داداش چی بود؟ اینا رو جدا برامون تعریف کن. مامانم و بابام که خیلی موافق بودن و واقعا تشویق میکردن. داداشم هم تشویق میکرد، ولی اون تشویق دلگرم کننده اونی بود که میگفت بمون، نرو، ما مگه چقدر عمر میکنیم که انقدر از هم دور باشیم، همدیگر رو نبینیم، من اینجا تو اونجا. بعد ولی خب دیگه وقتی آدم یه تصمیم میگیره یه چیزی تو مغزش میره دیگه همونه دیگه، به چیزای دیگه فکر نمیکنه. های دل خودت چی بود؟ خب من دوست داشتم بیام دیگه. من به این فکر میکردم که خب من مثلا انگار رفتم یه شهر خیلی دور سر کار و سالی 2 هفته مرخصی دارم بیام همه رو ببینم. من اینجوری بهش نگاه میکردم که اتفاقی نمیفته.
حالا من فرض میکنم همین جوریه دیگه، من یه جایی سر کارم که 2 هفته در سال میتونم بیام خانواده رو ببینم و اینجوری باعث میشد که من روی هدفم، روی خواستم پافشاری بکنم و به چیزای دیگه فکر نکنم. تو ایران کارم میکردی یا نه؟ بله، به صورت آنلاین بود. توی رشته معماری طراحی‌ها رو با نرم افزار انجام میدادیم، ارسال میکردیم برای کار. میشه برامون بگی که برای ادامه تحصیلت چه مقطع و چه رشته ای رو انتخاب کردی؟ رشته اینتریور دیزاین، دکوراسیون داخلی. کالج بود، یه کالج خصوصی که برای مقطع همون لیسانس هم در واقع میشد اینجا و مدت زمانش هم 3 ساله بود و هر کسی هم میفهمید میگفت که این امکان پذیر نیست به جز شما. توی این مسیر که استارتش رو زده بودی، من حالا بیشتر سعی میکنم به روابطت با برادرت بپردازم چون یه چیزایی رو من میدونم. برادرت گفتی از لحاظ روحی آمادگی این که تو مهاجرت بکنی رو نداشته خاطر مسئله که گفتی، ولی من مدارک تو دیدم، برادرت تو رو ساپورت کرده از لحاظ مدارکی، یعنی حمایتت کرده که تو این مسیر رو بری. آره. چطوری داداشتون رو راضی کردی که تمکن مالی و این جاله چیزهایی که حالا میدونیم جزو مدارک هست، حالا خیلی ریز نمیشیم توش، اونجوری حمایتت بکنی؟ یعنی داداشت تو توی دوراهی قرار دادی. من فکر میکنم از اون ور خب هم دلتنگ بوده، دوست داشته تو بری، هم تویش وقتی که من دوست داشتم بیام به علایق من احترام گذاشتم. ولی خیلی جالب بود، یک بار خانمش اومد به من گفت که میشه نری از وقتی که تو این حرف رو زدی. اسم داداشم اصلان واقعا رفته تو خودش دیگه، خیلی هم با من صحبت نمیکنه. بعد گفتم که من باش صحبت میکنم، این کار اشتباهیه. نه، بعد گفت که نه، من میدونم اگه تو بری یه خلایی توی زندگیش ایجاد میشه. بعد من باهاش هم صحبت کردم دیگه، خودش رو نشون میداد که اوکیه. ولی خب اینجوری، یعنی من فکر میکردم اوکیه. حالا وقتی که جلوتر بریم سوالای بعدیتون رو بپرسید براتون توضیح میدم که چجوری به من نشون داد که حتی همین الان که من رسیدم اینجا میتونم یه بلیط بگیرم و برگردم، اصلا مهم نیست، اومدم دیدم دیگه، برگردم حالا. آره، ولی خب چون که دوست داشتم راضی شد. واقعا براش همه کاری هم کرد، هر جا که نیاز داشتم، مدرکی بود، چیزی میخواستم و اینا، دریغ نداشت، برام میدوید. چون میدونست دوست دارم ببینم چه خبره، چجوریه. دوستان، روابط عاطفی دیگه در ایران چی؟ مسئله ای نبود که آزاردهنده باشه برای آزاردهنده؟ منظورم اینه که گهگداری توی تصمیم گیریت یکم شل بشی. یه رابطه عاطفی بود که الانم کم و بیش هست. اون خیلی تشویق میکرد که من برم و بعدش اون بیاد و دیگه خیلی با آدما نمیتونی ارتباط برقرار کنی، به این جهت که فکر میکنی هر کسی که تو رو میخواد به خاطر اون ویزای تو رو میخواد. حالا ستیزن که من نیستم و واقعا من به این مرحله رسیدم که اون رابطه عاطفی اگر اون موقع بوده، اگر حتی الان حال منو میپرسه، به جهت این، و اگه من برگردم اون رابطه عاطفی دیگه وجود نداره. و چون که اون تشویق میکرد و منم خیلی بر اون رابطه عاطفی احترام قائل بودم، باعث میشد که من دلسرد نشم، چون میتونستم هدف چیه و نهایتا این آدم هم به من میپیونده. ولی خب اشتباه بود. یعنی تو به نظرت، حالا با توجه که تجربهش رو داشتی، این نوع رابطه که حالا توی این روزای مدرن بهش میگن لانگ دیستنس، شما پیشنهاد میکنی به کسی که میخواد مهاجرت بکنه که این رابطه ها رو نگه داره و مهاجرت بکنه، یا اینکه
وابستگی عاطفی به این شکل برای خودش نگه نداره توی ایران و بعد مهاجرت بکنه. اصلا پیشنهادی بابت این موضوع داریم. میخوام ببینم اون سر داستان وقتی رسید اونجا، آیا این یه تیکه قلبش که مونده توی ایران میخواد جلوش رو بگیره، بنبستی براش ایجاد بکنه، یا سرعتش رو توی پیشرفت کند بکنه؟ تأثیری داره اصلا این کار بکنه نکنه، یا هر کسی اصلا به نوع رابطهش ربط داره، به خودش مربوطه؟ من میخوام ببینم موضوعی هست این وسط که بشه به عنوان یک تجربه به کسی که شاید یک روزی بخواد مهاجرت بکنه ولی یه رابطه عاطفی هم توی ایران داره، توی کشورش داره و مونده سر دوراهی، نمیدونه چیکار کنه، بره نره، بمونه، دوتایی برن یا هر چیز دیگه. حالا من در جایگاهی نیستم که بخوام برای کسی چیزی بگم و اینا، ولی چیزی که خودم دیدم این رابطه زمانی رابطه خوبیه که دو طرف براش تلاش بکنن، حتی اونی که رسیده اینجا و اونی که مونده توی کشور خودش و قرار بیاد. خب اگه اینجوری باشه که دو طرف براش تلاش بکنن، حالا چه خانم تو ایران باشه چه آقا تو ایران باشه فرق نداره، ولی تلاش کنن. اگه اون تلاشه نیست، اگه فقط روی دوش یک نفر همه بار هست و همه کارها هست، این رابطه اصلا ارزش نگه داشتن نیست. چون شما وقتی مهاجرت میکنی انقدر چالش، انقدر درگیری فکری مختلف برای شما ایجاد میشه که این رابطه خودش یه درد روی دردا و اصلا درمان نیست و شما رو واقعا اذیت میکنه، به چالش میکشه و وقتی که شما اینجا میرسید خیلی از درگیری ها براتون پیش میاد، خیلی اتفاقا میفته، شما اصلا ناخودآگاه تغییر میکنید و اصلا به اون رابطه فکر نمیکنید. نه فقط من خیلی از دوستای دیگه اینجا دارم که باهاشون آشنا شدم، اونا 3-4 ماه اومدن و همین الان این تغییر رو میبینن. روزای اول که اومده بودن من بهشون گفتم که بچه‌ها اصلا به رابطه توی ایران فکر نکنید، مهاجرت شما رو خیلی تغییر میکنه و بعد از یه مدت اصلا نمیتونید بهش فکر کنید. اگه میتونید همین الان از این رابطه گذر کنید. و قبول نمیکردن و خیلی مصر، نه ما همدیگه رو دوست داریم، اصلا اینجوری نیست و ما قراره با همدیگه باشیم و اینا. و به مرحله رسید بعد از الان 3-4 ماه که طرف میگه که نمیدونم چجوری بهش بگم برو و دیگه به من زنگ نزن، که نه ناراحت بشه نه اذیت بشه. میخوام بگم که اون رابطه خوبه که اولش هم گفتم دو طرف براش تلاش بکنن. وقتی قرار باشه روی دوش یک نفر باشه هیچ ارزشی نداره، چون که اون طرف وقتی حاضر نیست حتی بشینه زبان بخونه، خب میخواد بیاد اینجا چیکار کنه؟ اینجا واقعا زندگی اونجوری نیست که یه نفر خرج کنن 2 نفر بخورن. اینجا 2 نفر باید پا به پای هم قدم بردارن. و توی رابطه خود من حتی بعد از دیگه الان نزدیک 1 سال داره میشه این اتفاق نیفتاد و اون آدم من هرچی بهش مهلت دادم که آقا حالا زبان بخون، حالا برنامه چیه، حالا میخوای چیکار کنی، و واقعا اون اصلا این چالشایی که من درگیرش بودم و نداشت و من خودم اینجا خیلی اذیت شدم. به نظرم این رابطه واقعا همونجوری که میگن یه دردی روی درد، درمان نیست و شاید همون تنها که باشی خیلی بهتر باشه. خیلی ممنونم از توضیحاتت. حالا ما خیلی این موضوع رو نمیشکافیم چون نه واقعیت هر دوی ما کارشناس این موضوع هستیم، نمیتونیم پیشنهاد بدیم به کسی که این رابطه رو نگه داره، نه رابطه رو قطع بکنه. فقط در حد یک اشاره بود و تجربه شخصی شما. خدافزی سخته اینجا ته خطه، چشمامو میبندم نذار برم، خسته شده روحم، فکر میکنی کوهم، چشمامو میبندم نذار برم. من مقصرم که عاشقت شدم، عاشقت شدم، ولی تو نذار بمونم تنها با خودم.
عشق چه بیرحمه، رو قلب من زخمه، اینا همه سهمه من از توه. قایق بی پارو، کویر بی بارون، تصویر دنیای بعد از توه. من مقصرم که عاشقت شدم، عاشقت شدم، ولی تو نذار بمونم تنها با خودم، تنها با خودم. من درختم تو ریشه، عشقمی تو همیشه، بدون تو نمیشه. اگه با من تو آشوبی، بی من ولی خوبی، میرم واسه همیشه. خب برگردیم به بحث اصلیمون و مسیری که شما اومدی. شما پذیرش رو گرفتی و مدرک زبان همه چی آماده و میخوای بری سراغ کارهای ویزا. از اولین اقدامت برای ویزا برای ما بگو تا دونه دونه بریم جلو بشماریم ببینیم چند تا بود. تعدادی که فکر کنم خیلی زیاد بشه. اولین قدمش مدارک رو که من تکمیل کردم خودم کارام کردم و نوبت گرفتم. حتی یادمه به شما پیام دادم برای اولین نوبت انگشت نگاری توی استانبول. ازتون سوال کردم، گفتم که بعضی از دفاتر میگن که خودشون انجام میدن و شما گفتید حضور ذهن دارید، بهم گفتید که برای این چیزا پول ندید، این چیزا که کاری نداره خودتون انجام بدید، چرا میگید بقیه براتون انجام بدن؟ و این باعث شد که من یه انگیزه بگیرم و خودم نوبت رو گرفتم و واقعا کاری نداشت، الکی ترسونده بودنم. و یادمه موقعی که اپلای کردم انگشت نگاری توی استانبول تعطیل شد به خاطر همین کرونا قرنطینه. بعد موقعی که اپلای کردم 40 روز بعدش تونستم انگشت نگاری رو بگیرم تا از قرنطینه در بیاد. رفتم و یادمه موقعی که انگشت نگاری کردم فردا صبحش به من یه نامه زد. این کالجی که من انتخاب کرده بودم یه کالج خصوصی بود که یه شعبش توی کبک بود و کلا انگاری اینجوری بود که قوانین کبک یه جور دیگه است و اگه پذیرش میگیری یه سری مدارک دیگه هم باید داشته باشی. مال من توی همین ونکوور بود و به من مهلت داد که مدارک رو ارسال بکنم. من با شما فکر میکنم مشورت کردم، شما بهم گفتید چی جوابشون رو بدم. من هنوز جواب اینا رو نداده 3 روز بعدش منو ریجکت کردم، یعنی 3 روز بعد از انگشت نگاری. آره. من یه توضیحی بدم پس برای دوستان این رو که حالا شاید به دردشون بخوره. کسایی که برای تحصیل در استان کبک اون زمان اقدام میکردن، الان یه چند ماهیه که همچین قوانینی برای استانهای دیگه هم پیش اومده، ولی اینطوری بود که کسی که از دانشگاه‌ها یا کالج‌های استان کبک پذیرش می‌گرفت باید قبل از اینکه درخواست ویزا میداد، حتی هنوزم همینطوره، یک گواهی استانی از استان کبک بگیره که بهش میگن CAQ. شما برای ونکوور اپلای کرده بودید ولی به اشتباه، یعنی حالا چیزی که بعداً هم من مدارکتون دیدم هیچ جایی اعلام نکرده بودید که من شعبه کبک هستم
توی بله بله آدرس‌ها و پذیرشتون همه مشخص بود که شما برای ونکوورید، ولی اداره مهاجرت به اشتباه از شما CAQ خواسته بود و تا بله شما بخوای جوابشون رو بدید که من اصلا توی استان کبک نیستم که بخوام CAQ بدم، اونها شما رو به همین دلیل که CAQ نداشتید ریجکتتون کردن بله و این اولین ریجکتی شما بود که کاملا هم مقصرش اداره مهاجرت کانادا بود. این بله. رو من کامل میدونم، شما هم میدونید. و این سری بعدی با مشورت شما و کمک شما دوباره اپلای کردیم. دوباره درست میگم؟ انقدر تعدادش بله زیاد. بله آره با بله شما دوباره اپلای درخواست. کردیم. و این سری فکر میکنم کمتر از 2 هفته دوباره ریجکت شد. بله دوباره درخواستتون ریجکت شد. آره و شما گفتید باید درخواست نوت بدیم ببینیم چرا این اتفاق داره میفته. درخواست نوت هم که دادیم همون چیزایی که به همه میگفتن، عدم وابستگی و از اینجور چیزا، معلوم نیست برمیگردید یا نه. و شما پیشنهاد دادید که بریم کورت یا یه بار دیگه درخواست بدیم، که به من گفتید اگه قرار درخواست بدیم این سری باید بنویسیم که چرا شما این رشته رو توی کشور خودتون نمیخونید و تصمیم دارید اونجا بخونید. اگه حضور ذهن داشته باشید قرار شد بنویسیم چه درسایی اینجا داره چه درسایی اونجا داره و روی یه همچین چیزایی مانور بدیم. دقیقاً به خاطر اینکه آره ما تصمیم بر این گرفتیم که پرونده شما، خودمون این رو میدونستیم که احتمالاً الان اقدام میکنیم مجدد و بله. احتمال اینکه این پرونده مجدد ریجکت بشه هست، چون واقعا بی دلیل داشته ریجکت. برای همین چون یک پلنی داشتیم برای دادگاه، گفتیم که این نوبت آخر رو بیایم یه جوری اقدام بکنیم که اگر پرونده رفت توی دادگاه جایی از پرونده باز نباشه که بخوام بهش ایراد بگیرم و اومدیم توی استادی پلن همه چی رو توضیح دادیم راجع به، فکر میکنم حالا واحدهای درسی و رشته و چرا تو ایران نیست و خیلی خیلی مفصل اومدیم همه این موارد رو توضیح دادیم. بله و فکر میکنم 1 ماه یا 2 ماه بعد مجددا ریجکت شد. بله این بار سوم بود که ریجکت میشد و دیگه ما تصمیم گرفتیم بریم کورت. نمیدونم شاید هر کس جای من بود همون دیگه بار دوم بی خیال میشد. آره همین میخوام اینو بپرسم ازت که حالا بار اول که خب ریجکتی یه حالتی بود که خب میدونستی به هر حال یه اتفاق سیستمیه و اشتباه اداریه، ممکنه برای هر کسی پیش بیاد. من که خب پرونده خیلی دستم هست میبینم از این اتفاقات میفته. من خیلی برام چیز عجیب غریبی نیست چون زیاد دیدم، ولی خب بچه‌های موقع‌هایی میخورد تو ذوقشون که همون اول داستان یه همچین اشتباهی از طرف کانادا پیش بیاد و به این دلیل ریجکتش میکنه. خب اوکی، اولی رو حالا میگیم هیچی. دومی و سومی دوباره عین همین داستان، خیلی بی‌دلیل شما ریجکت میشدی. کجای این قضیه شل شدی؟ یعنی کلافه شدی اصلا ادامه بدم یا نه اینا دارن منو الکی ریجکت میکنن، اصلا ولش کن، چه کاریه، مثلا من هی دارم هزینه میکنم وقتم داره میگذره. به اون مرحله رسیدی یا نه افتاده بودی رو اون لج که حالا که اینطوریه من انقدر ادامه میدم تا به نتیجه برسم؟ فکر میکنم بار سوم که اومد این فکر آره درسته اومد که حالا نمیدونم دیدید که یه چیزی هم تو سر ما ایرانی ها قدیمی هم کرده بودن که حالا اگه یه چیزی نمیشه خیریت داره دیگه، انقدر پافشاری نکن، ول کن. و آره اون حسه که بود که بیخیال بشم و اینا، ولی بابای من وقتی منو دید خیلی ناراحتم و اینا بهم گفت که تو همه کار کردی نشد و الان بهت میگن که بره کورت دادگاه، بیا اینم انجام بده دیگه. حالا هزینه‌ش هم زیاد بود، 2000 خورده بود، ولی دیگه بابام گفت اصلا مهم نیست دیگه، الان بیا انجام بده بعداً تو دلت نمونه. و این حرف بابام باعث شد که من دوباره بخوام انجام بدم و خودش هم خیلی برای من همین کورت هم با اینکه همه اکثرا جواب میگیرن برای من خیلی یه چیز استرسایی بود، چون من 3 بار ریجکت شده بودم. برای من میگفتم اگه اینو ریجکت بشم چی میشه دیگه.
آره ولی خب جا نزدم دیگه و رفتیم برای کورس بعد از بار سوم و وقتی که وکیل چون که یه وکیلی باید باشه که توی خود کانادا هست باید اون رو انجام میداد و این از دست شما خارج بود. برای همین موضوع هم خیلی زحمت کشیدید. من بازم قدردانتونم. و موقعی که وکیل پرونده رو خوند به من گفت که این هیچ نقصی نداره، یعنی انقدر شما همه چیز رو قشنگ چیده بودید نوشته بودید که خود وکیل چون وکیل به من گفت من اول باید پرونده رو ببینم بعد ببینم قبول میکنم یا نمیکنم برای شما انجام بدم و موقعی که خوندش گفت من آمادم، اگه شما آماده هستی من مشکل ندارم، بخاطر اینکه واقعا شما همه چیز رو بی نقص نوشته بودید و هیچ مشکلی نداره. ولی خب دیگه شانس دیگه من جز اون دسته بودم که میرفت رندومی رد میشد. بله. چقدر طول کشید از تاریخی که پرونده رو دادی به وکیل تا حالا اون قسمت اول که ستل بشه؟ از اینجا به بعدش نمیدونم، شاید به نظر من خیلی غم انگیز بود. من 2 سال زمان بود و از زمانی که رفت برای به دست وکیل تا به فوت 6 ماه زمان بود تا خاطرم نیست، ولی یه جواب اول میاد بعدش مدارک آره درسته 6 ماه زمان بود، یعنی فکر میکنم توی فروردین بود، توی شهریور جوابش اومد که دادگاه پذیرفت و دوباره از من مدارک خواستن برای اداره مهاجرت که مدارک رو آپدیت بکنم براشون، همین تمکن مالی و از این چیزا روی پیشینه براشون ارسال بکنم و من ارسال کردم. توی مهر ماه بود ارسال کردم و توی اسفند من پاس ریکویست شدم، ویزا رو به من دادن و توی این فاصله اینو میخواستم بگم که غم انگیزیش این بود که من این همه منتظر بودم از تاریخ مهر ماهی که من مجددا مدارک رو ارسال کردم ما متوجه شدیم که پدر من درگیر سرطان معده و موقعی که جواب من توی اسفند اومد ما درگیر شیمی درمانی پدرم بودیم و دکتر گفته بود که در کنار این شیمی درمانیه باید معده تخلیه بشه و بعد ما جواب میدیم که همه چیز خوب پیش رفته یا نه. و ما این همه منتظر بودیم، قرار بود با هم جشن بگیریم، ولی خب موقعی که جوابش اومد ما درگیر یه حادثه خیلی بزرگتر بودیم. نمیدونم شاید هم قسمت بوده اینجوری که من باشم. خدا رو شکر پدرم هم عمل شد، همه چیز خوب پیش رفت، ولی خب اون استرسه بود دیگه، نشد اون شادیه اونجوری که باید باشه. ولی خب موقعی که شما به من پیام دادید من یادمه توی اسفند بود که ما برای شیمی درمانی پدرم بیمارستان بودیم. بعد از ظهر بود یادمه من به شما پیام دادم که سفارت به من یه ایمیل زده بعد از اینکه کورس رو قبول شدیم و مدارک رو توی مهر ماه آپدیت کردیم، حالا توی اسفند بودیم. بهتون گفتم که یه ایمیل برام زده ولی من نمیتونم وارد بشم، اگه میشه شما برای من لطف کنید نگاه کنید. و خیلی من استرس پدرم رو داشتم، استرس اینو هم داشتم و موقعی که شما من متاسفانه گوشی قبلیم سوخت، من همه اینا رو نگه داشته بودم به عنوان یادگاری. یادمه که یه مقدارم سر به سرم گذاشتید، منم استرس داشتم. بعد بهم میگفتید که بخوای بری با چی میری؟ بعد من بهتون گفتم که خب جوابش اومده، میگفتید نه هنوز سایت باز نشده، یادتونه؟ بعد بهتون گفتم که نمیتونم با هر چیزی بشه میرم و بعد شما گفتید که یه چیزی بهتون گفتم، شما گفتید با اینکه نمیشه بری خیلی دوره برو چمدونتو ببند با هواپیما بری ویزا شدی. آره و توی همون مکانی که پدرم داشت شیمی درمانی میشد توی اون کلینیک من اینقدر با ذوق پریدم و هوا اصلا یه لحظه یادم رفت کجام
و دیدم به مامانم که گفتم مثل کسی که انگار باورش نشده بود دخترش داره مهاجرت میکنه، اشکاش یهو جاری شد. گفت که خیلی برات خوشحالم ولی اصلا تمایل این که دور بشی رو ندارم. و بابام توی شیمی درمانی بود، خیلی خوشحال شد، خیلی برام آرزوی خوب کرد. ولی خب بالاخره پدر منم که مریض و استرس اینو داشت دیگه، حالا مثلا تو این شرایط من بخوام برم و اینا که خدا رو شکر بعد از عملش که 3 ماه بعد از عملش من اومدم. آره و به داداشم گفتم، داداشم اصلا گوشی رو قطع کرد، اصلا اجازه نداد من دیگه ادامه بدم. آره یه شرایط خیلی عجیب غریبی بود، خوشحالی بود، ناراحت بود. وقتی که ویزا میاد یه سری استرسات توی آدم شکل میگیره، یهو به خودت میگی اصلا تصمیم درست بود، اصلا دارم چیکار میکنم، اصلا چی شد که این شد، نمیدونم. آره ولی خب برای من خیلی خوشحال بود، خیلی خوشحال کننده بود که بالاخره شد و من میام میبینم اون کنجکاویه ارضا میشه. خیلی عجیب غریبه این حال خوشحالی رسیدن به نتیجه بعد از این همه مدت. شاید هم لحاظ تایمی خیلی طولانی شدم، ریجکت بشه بره دادگاه، حالا هم چیزایی که تعریف کردی، حالا منم تقریبا در جریان همش بودم. و خب بعد از این همه تلاش به نتیجه برسی و از اون طرف متاسفانه بیماری پدر حالت خوب نبوده، یعنی یه ترکیبی از اینهایی که حالا من الان خوشحال باشم به نتیجه رسیدم، پدرم اینطوریه، چیکار کنم، اصلا برم نرم، واقعا یه حالتیه که فکر میکنم فقط خودت میتونی اون لحظه رو درک بکنی، یعنی چیزی نیستش که کسی بتونه این تعاریفی که الان شما برای ما داشتی رو بتونه لمس بکنه. الان پدر حالشون چطوره؟ خدا رو شکر خوبن. خب چند ماه یه بود چکابشون رو باید برم، ولی آره دیگه در نهایت تصمیم بر این شد که معده کامل تخلیه بشه و الان خوبن خدا رو شکر. خب یه موزیک گوش بدیم، شما هم یه آبی بخوری، یه حالی عوض بکنی، بیاییم برگردیم دوباره سراغ ادامه داستان. آدم بدون غم نمیشه، راه بی پیچ و خم نمیشه، آرزوی کم نداریم، آرزو که کم نمیشه، خستم از کلام قصار و راویانی که قصد میکنن در شفای حال من تاریکم. فردا سراغ من بیا،
خب برمیگردیم با ادامه داستانمون با شبنم. توی این فاصله‌ای که شما موزیک گوش میدادید شبنم به نکته اشاره کرد که فکر نمی‌کرده که گوش دادن به داستان زندگی خودش و مرور کردن این داستان براش خوشایند بشه. خودت برام بگو چی داشتی میگفتی؟ داشتم میگفتم که من خودم خیلی فکر نمی‌کردم به این اتفاقا اینا، به خاطر اینکه همیشه یه سنگینی برام داشت و وقتی که تصمیم گرفتم با شما هم این پادکست رو پر کنم به این فکر میکردم که وای حالا چجوری صحبت بکنم، چجوری اون روزا رو دوباره فکر کنم بهشون و اینا، ولی الان خیلی خوشحالم که این کار کردم، به خاطر اینکه فکر میکنم اون سنگینیه، اون غمه، اون باره که باهام بود برداشته شد و خیلی حال بهتری دارم که صحبت کردم. مرور خاطرات یه وقتایی خوبه، اتفاقا لازمه برای هر کسی. حالا اصلا کاری با مهاجرتش ندارم. در حال آدم به گذشته که یه فکری میکنه به قول شما یه وقتایی سبک میشه، آروم میشه وقتی نقطه فعلی که توش قرار داره رو میبینه. خب شبنم ویزا اومد و دیگه داستان سفر کردنت به کانادا شروع شد. چقدر طول کشید از تاریخی که ویزا گرفتی تا وارد کانادا بشی؟ اسفند ویزا شد، من 21 شهریور که میشه 12 سپتامبر پروازم بود. 6 ماه میشه دیگه. توی این 6 ماه من کلا روابط اجتماعی خوبی دارم و با فامیل، دوست، آشنا. از همون اسفند ماه استارت این ویزا خورده شد. من 1 فروردینم تولدم بود، بعد همه فامیل جمع شده بودن. یعنی من قبل از اینکه بیام خیلی خاطرات خوبی ثبت کردم و همه رو دیدم، هر کاری که دوست داشتم انجام بدم که الان مثلا دلتنگ دوباره انجام شدنش هستم، ولی حسرت چیزی رو ندارم که اونجا دوست داشتم این کار رو بکنم نکردم. من توی این بازه همه این کارا رو انجام دادم. زبانم که در کنار میشه برامون یه چند تاشو مثال بزنی از این کارا که بچه‌هایی که میخوان بیان اگه یه تایم 4-5 ماه 6 ماه دارن بدونن که چه چیزهایی ممکنه در بعدن براشون حسرت بشه؟ آدما که با هم متفاوتن. من خودم به شخص از چیزای کوچیکم خیلی خوشحال میشم، ولی خب کلا همین با هم بودنه. مثلا ما همیشه با دوستان، با همین فامیل، بچهای دایی همیشه دوست داشتیم که یه سری سفرها رو با هم بریم و هیچ وقت نمیشد و توی اون بازه انگار دیگه همه میدونستن که دیدار بعدی شاید مثلا 3-4 سال 4-5 سال دیگه خیلی خوشبینانه باشه. همه دیگه با هم یکی شده بودیم و مدام سفر بودیم. حالا درسته توی تابستون هم بود، هوا گرم بود و اینجوری، ولی ما مدام توی سفر بودیم و هرچی پلن داشتیم و توی اون 6 ماه اجرا کردیم. مثلا زندگی روی دور تون بود و همین الان هم هر که صحبت میکنیم میگیم مثلا چی شد ما جمع شدیم، ما این همه سال میخواستیم دور هم جمع بشیم و نمیشد. یکیش این بود که ما مسافرتامون رفتیم، جای جدید رو دیدیم، چون که به نظر من ایران خارج از همه چیز واقعا کشور 4 فصل و زیبایی، همه چیز رو با هم داره. دیگه براتون بگم خیلی تایمای خوب با خانواده گذروندم که قبلش آدم خیلی متوجهش نیست، چون که شما کنار هم میدید که مثلا خیلی متوجه نیست که الان این باشه اون باشه، با هم باشید نباشید. اینم با خانواده، مسافرت با دوستان. آره همینا بود دیگه. پس واقعیت اینه که آدم به قدر اون لحظه ها رو بدونه، چون بعدن که ازش دور میشه ممکنه حسرتش رو بخوره. تا شهریور ماه، مرداد و شهریور احتمالاً پروازت بوده به سمت کانادا. از روزای آخر برامون بگو، از چمدون بستن، وسایل جمع کردن، خاطراتی که قراره با خودت ببری، خاطراتی که با خودت نمیتونی ببری، حالا هوای
بگی. حالا هوای داداشت. حالا هوای داداش هم که اصلا تعریفی نبود. بیچاره هرچی که من دوست داشتم، چه خوردنی چه اشیا، نمیدونم، هر چیزی که فکر کنید و برای من آورده بود با خودش. به خاطر اینکه ما که شیراز بودیم و داداشم من به خاطر کارش بندرعباس بود و قرار ما اینجوری بود که با خانواده داییم چون که من پروازم از تهران گرفته بودم، همه ما توی اون تاریخ یک هفته قبل از پرواز من توی کرج که خونه داییم هست هممون دور هم جمع بشیم و این دیگه آخرین دور همی ما بود. حالا براتون بگم با چه اوضاعی هم شب فرودگاه رفتیم برای برگردیم به عقب برای چمدون جمع کردنه که اصلا یه چیز خیلی عجیب غریبیه، به خاطر اینکه شما یه سری چیزا رو به هدیه دادن خیلی دوست داری، یه سری چیزا رو خودت خریدی خیلی دوست داری، یعنی یه حس خیلی خاصی بهشون داری و اصلا امکان پذیر نیست این چیزا رو همراه خودت بیاری و در نهایتش اینه که هی چمدون رو باز بسته میکنی، هی میکشی، وزنش میکنی، میبینی نه بابا اصلا خیلی بیشتر از اون چیزی که باید باشه، هی خالی میکنی و در نهایت همه اون چیزایی که دوست داری میشه 2 تا چمدون 23 کیلویی که فقط وسایل مورد نیازه و تو اصلا هیچ حسی هم بهشون شاید نداشته باشی ولی خب مجبوری دیگه، چاره ای نیست. این چمدون جمع کردنه خودش اولین تلنگر مهاجرته. آقا این چه کاری بود، دارم چی کار میکنم، چرا نمیشه اینا رو با خودم ببرم و کلی حسای عجیب غریب از همون موقع سراغت میاد. یعنی برای من که به شخصه اینجوری بود. این از چمدون جمع کردنه. من موقعی که چمدونم جمع کردم تنها رفتم کرج، بعدش خانواده اومدن، داداشم هم که اون که سر کار بود اونم خودش تنها بعدش اومد. یه دایی داشتم اهواز بود، اون با خانوادهش اومده بود. بقیه یه داییم هم اصفهان بود، 2 تا داییم هم کرج بودن. ما همه دور هم کرج جمع شدیم و یکی از داییای من به قول خودمون بود پارتی برای من یه باغ گرفت. ما 2 شب توی باغ بودیم، رسیدیم به شب پرواز. شب پرواز من از توی باغ، توی اون شلوغی دوره همی بزن و برفت بگو به خنده سوار شدم برای فرودگاه. ساعت فکر میکنم 1 شب بود. تا قبل از اون لحظه من هیچ حسی واقعا نداشتم. یعنی اصلا اینجوری نبودم که غمگین باشم و دپرس باشم و اینجوری باشم. اتفاقا خیلی هم دوست داشتم با هیجان برم بیام ببینم چه خبره. ولی اون لحظه اصلا یه سری حسای عجیب غریب بود. به فرودگاه که رسیدیم تنها کسی که نتونست جلوی خودش رو بگیره و زد زیر گریه داداشم بود. خیلی گریه میکرد ولی خب من بغلش کرده بودم، بهش میگفتم که میرم، نهایت خوب نبود برمیگردم ولی میبینم، تو دلم نمیمونه و آرومش میکردم. و توی فرودگاه امام وقتی که رد میشی دیگه کسی شما رو نمیبینه و موقعی که داشتم بقیه هم اشکاشون میومد، زنداییای من خیلی گریه میکردن ولی خب مامانم و بابام خیلی خوددارتر بودن و منم خودم میگفتم همشون بهم میگفتن تو چرا گریه نمیکنی حالا داری میری و اینا و جلوی خودم میگرفتم. ولی موقعی که داشتم رد شدم خداحافظی کردم به خاطر اینکه ما یکم دیرم رسیدیم، خیلی هم شلوغ بود فرودگاه، ساعت 3 صبح بود. آره خیلی شلوغ بود. به من گفتن که زودتر برو که یه دفعه کم و زیاد نشه اینا. منم دیگه خداحافظی کردم، خیلی دیگه اونجا تایم با هم نگذروندیم، فقط در حد همین روبوسی و آرزوی خوب و از این حرفا. موقعی که رد شدم اشکای من همینجوری میومد و کارت پروازی که میخواستن بهم بدن یادمه 2 تا پسر ایرانی بودن که همین برای ترکیش کارت پرواز صادر میکردن و برای من که میخواستن صادر کنن که تا ونکوور صادر میشد دیگه. و حال منی که میدیدن بهم میگفت که چرا گریه میکنی، داری میری خودت راحت کنی، داری میری
یه زندگی جدید، از اینجا چی داره که تو انقدر داری گریه میکنی؟ بعد بهشون میگفتم که خب اینجا یه چیزی هست به اسم خانواده، دوست. و اون لحظه همه یه حسا رو با هم تجربه میکنی، نه خوشحالی، نه عمیقا ناراحتی. پشیمونی خیلی خاصی تو رو میگیره که اصلا آقا دارم چی کار میکنم، دارم کار درستی میکنم، همین الان از اینجا بزنم بیرون یا ادامه بدم راهو. و برای منی که فکر میکنم یه 2 سال و نیم 3 سال زمان بود تا ویزا بشم، اصلا اون حسا خیلی عجیب غریب بود، به خاطر اینکه من اصلا هیچ حسی تا اون موقع نداشتم از غم، ناراحتی. ولی اون لحظه خیلی حالم بد بود و اشکای من همینجوری میومد. و یادمه تا زمانی که رسیدم به اینم بگم، یکی از چمدونای من 8 کیلو اضافه وزن داشت، ولی انقدر حال من بد بود که اصلا هیچی بهم نگفتن و خودشون چمدون رو پک کردن و بهم کارت پرواز داد و گفت برو اصلا نایست، اگه بیستی اینجا معلوم نیست طاقت بیاری یا برگردی یا بری، و من میگم برو اصلا نمون اینجا. و دستشون هم درد نکنه، واقعا اذیت نکردن تا رسیدم به ترکیه که دیگه باورم شد که دیگه رفتم. و منی که این همه توی اون 6 ماه همه کاری کردم که تو دلم نمونه و الانم میگم تو دلم نموند، ولی نمیدونم بازم احساس میکنی که آقا میشد یه کارهای دیگه هم کردم، ولی خب دیگه تموم شد. خیلی کارها میشه کرد. بله، به هر حال شما 20 و چند سال، نزدیک 30 سال زندگی و خاطرات و خانواده و دوست و کلی چیز هستش که مطمئنا نمیشه همه اینها رو اون جوری که دوست داری که حسرتش رو نخوری تو 6 ماه بتونی برنامه‌ریزی کنی که از همه اینها استفاده بکنی. مطمئنا شدنی نیست، ولی خب با همون حدی هم که شما تونستی ازش استفاده بکنی خیلی هم عالیه. چاره ای نمونده جز رفتن و رفتن، انگار اینو رو پیشونیمون نوشتن که سفر تقدیر ماست واسه همیشه. ما همینیم جنگل بدون ریشه، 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 ما همینیم جنگل بدون. توی مسیر رفتی استانبول، از استانبول رفتی ونکوور؟ بله. کسی همراه، دوستی، همزبونی، کسی توی این مسیر بود باهاش همزبون بشی یا نه کل مسیر تنها بودی؟ کل مسیر تنها بودم، ولی خب شما مثلا وقتی که وارد پرواز میشی اینقدر موج مهاجرت تو ایران زیاده که همه ایرانی، یعنی اکثرا ایرانی هست. شما توی اون پرواز متوجه میشه که آقا همه ایرانی هست، یعنی اصلا اینجوری نیست که احساس غربت بخوای بکنی یا اینا. ولی خب من خودم تنها بودم و وقتی که از استانبول سوار شدم اینقدر اون حس غم باهام بود که مغزم ترجیح میداد بخوابه، به هیچی فکر نکنه. و کل مسیر من خواب بودم، تقریبا میشه گفت 12 ساعت رو تا رسیدم اینجا. خب اینو به من بگو که توی این مدت قبل از این که حالا یه سفر ترکیه داشتی برای انگشت‌نگاری، اون هیچی، غیر از اون سفر خارج از ایران داشتی؟ نه نداشتم. خب اون سفری که به ترکیه داشتی برای اولین بار داشتی خارج از ایران رو میدیدی و حس و حالش چطوری بود؟ فارغ از این که فکر کنی که رفتی برای کار انگشت‌نگاری، به چشم یه مسافرت، برای اولین بار تجربه این که خارج از مرزهای ایران رو ببینی، چه تجربه‌ای بود برات؟ چه حسی داشت؟
خیلی حس خوبی بود. من هنوزم استانبول رو خیلی دوست دارم، به این جهت که بسیار سرزنده است و زندگی توش جریان داره. درسته، چون یه شهر توریستیه دیگه کاملا. بله، حالا رسیدی به ونکوور که به قول خودت جهان اول و یک جایی که آنچنان هم توریستی نیست به اون شکلی که حالا بخوایم. بله توریست میره، ولی شهر توریستی در اصلا کانادا به نظر من خیلی کشور توریستی حساب نمیشه. خب اولین ورودت به کشور کانادا، اولین چیزی که شما رو جذب کرد یا دیدی، اون حس اولیت توی فرودگاه ونکوور رو برامون تعریف کن. اصلا اون حس که اصلا قابل گفتن نیست. اصلا من وقتی که وارد شدم نمیدونم، شایدم، ولی من فکر میکردم اون جهان اولی که ازش میگم خیلی باید پیشرفته باشه، خیلی باید کاملتر باشه به نسبت ایران خودمون. خب چه انتظاری قبل از اینکه واسمون تعریف کنی بگو چی تو ذهنت بوده؟ یعنی فکر میکردی الان وارد فرودگاه ونکوور بشی چه اتفاق عجیب غریبی قراره بیفته که دارن بهش میگن جهان اول؟ اتفاق عجیب غریب نه، ولی مثلا حتی از لحاظ، مثلا من چون رشته‌ام معماری بود، حتی از لحاظ معماری، حتی از لحاظ بناها باید همه چیز یه تفاوتی داشته باشه. این تو ذهن من بود. خب و من وقتی که وارد شدم همه چیز خیلی معمولی تر از اون چیزی که فکر می‌کردم بود. خیلی معمولی تر، و این اولین چیزی بود که چشم من خورد که آقا اون جهان اولی که ازش میگفت، شاید که نه، اصلا من برای خودم اشتباه توصیف کرده بودم. این از فرودگاهش بود. و براتون یه چیز جالب، موقعی که از فرودگاهم من چون که یه مدت زمان 6 ماه 5 ماه پیش دوست خانوادگیمون قرار بود بمونم، ایشون لطف کرده بودن اومده بودن دنبال من و موقعی که چمدونا رو توی ماشین گذاشتن و زدیم بیرون، واقعا شهر زیباییه. حالا البته خب بعضیا هم معتقدن که آقا ما همینا رو هم تو شمالمون داریم، ولی خب اون زیباییش واقعا چشم آدمو میگیره. خب ولی من توی شیراز بودم، حالا کسایی که توی شیراز بودن میدونن یا سفر رفته باشن، شما ساعت 2 شبم بری بیرون شلوغ، همه چی موجود، اصلا یه حال هوای دیگه ایه. و من ساعت 6:55 بعد از ظهر خیابون رابسون رو به من نشون دادن که خفن ترین خیابون اینجاست و شما یک دونه آدم این توی این خیابون نمیدیدید. با اینکه هوا هم سرد نبود، 12 سپتامبر بود و اینقدر حال من گرفته شد که حد و حساب نداشت. و بعدش هم که اصلا خیلی یه حس پشیمونی خیلی بدی به من وارد شد که آقا اومدم کجا، اصلا چه خبره، اصلا کو جهان اولی که میگفتن. چون من توی ذهنم خیلی نمیدونم، شایدم اشتباه کرده بودم، ولی خب به مرورم که پیش رفت بیشتر متوجه شدم که آقا اون جهان اوله الکیه، ما تو جهان سوم خودمون درسته خیلی مشکلات وجود داره و اینا، ولی توی یه سری چیزا از اینا جلوتری. البته این نظر منه، شایدم نه درسته. خیلی برها جنبه های مختلف رو با آدم نگاه بکنه دیگه. بحث‌های فرهنگی هست، بحث‌های سیاسی هست، بحث‌های اقتصادی هست. یعنی اینکه حالا ما میگیم توی این طبقه بندی کشورها که حالا جهان اول، جهان سوم یا در واقع کشورهایی در حال توسعه، خب آیتم‌های مختلفی رو بررسی میکنن که کشورها رو توی این دسته‌بندی‌ها قرار میدن. مطمئناً اولین چیزی که هر کسی به ذهنش میرسه راجع به این جهان اول و جهان سوم شاید یک تصویر باشه، یعنی یک سری چیزهای ظاهری باشه، مثل همون بحث معماری، شهرسازی، اینجور چیزهایی که شما راجع بهش صحبت کردید. ولی خب این ابتدایی ترین موضوع هست. بله خیلی مسائل دیگه شاید راجع به بحث‌های سیاسی باشه، شاید راجع به مسائل حالا
بخوام بگم اجتماعی باشه، بحث‌های اقتصادی باشه، آزادی بیان باشه، حقوق بشر باشه و خیلی مسائل دیگه اگر بخوایم ریز بشیم توش، بخوایم مقایسه بکنیم، اصلا با ایران خودمون کاری ندارم، کشورهای جهان اول و جهان سوم به هر حال یک سری مزیت‌هایی وجود داره. ولی بله درست میگید، یه سری معایب هم هست، یعنی یک سری چیزهایی که به قول شما ما تو کشور خودمون خیلی راحت شد در دسترسمون بوده، خیلی راحت‌تر انجام میشده، توی این کشورها میبینیم که خیلی سخت میگیرن، خیلی مشکل براشون. خب یه چیز سادهش بخوام بگم، من میدونم مثلا توی سری بحثایی مثل بوروکراسی اداری و اینها یه موقع اتفاقاتی میفته، نامه‌نگاری ها، پست شدن یه کاغذ از این ور به اون ور که ما تعجب میکنیم وقتی میبینیم، میگیم اینجا مثلا به قول شما توی کشور جهان اول هنوز مثلا دارن این کارا رو کاغذی انجام میدن یا دستی انجام میدن. بله یه همچین مسائلی اگر فکر میکنم شما هم حالا بهش برخوردید و الان دارید بهش اشاره میکنید، داره یه همچین چیزهایی هست. ولی خب به هر حال میگم توی قسمت‌های مختلف اگر بخوایم بسنجیم با هم دیگه، این تعریف از جهان اول و جهان سوم پیش میاد که به هر حال دیدگاه‌ها با هم فرق میکنه. میدونم خیلی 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 مسائل هست، شاید مسائل میگم اجتماعی، مسائل مذهبی، یک سری چیزهایی باشه که باعث شده که این برچسب‌ها رو روی این کشورها بذارن و خیلی هم یه وقتایی میبینیم اهمیتی نداره. ولی خب شما اصلا کنجکاو بودی که به این موضوع برسی، بری ببینی کجاست و دیدگاهت احتمالا. من یه وقت با کسی صحبت میکردم، دقیقاً حالا این صحبت شما رو میکرد، نگاهش به یه همچین چیزی یک نگاهی بود، نگاهش مثلا یه جای شبیه نیویورک امریکا بود، یعنی انتظار داشت که اگر مثلا یک رفتم الان رسیدم کانادا حتما یه جای اون شکلی میبینم، همونجوری شلوغ و با اون برج ها و اون بیلبورد ها و اون رفت و آمد ها و یه همچین دیدگاهی توی ذهن ماها هستش که بعد یهو وارد میشه یه جایی مثل ونکوور یا حالا یه جایی مثل تورنتو، توی مرکز شهرشون شاید چهار تا برج رو از اون تصاویر ببینه، ولی توی زندگی روتین آدم ها و توی قسمت معمولی شهر میده نه، از این خبرها نیستش. به هر حال اینه دیگه، این چیزیه که ما بعدش که تعریف میکردم یعنی کلامتون رو اصلاحی میکنم، همه بهم میگفتن وای تو چه اشتباهی کردی، اینجا یه دهات پیشرفته است نه یه کشور پیشرفته. البته بعدا متوجه شدم که انگار تورنتو خیلی با ونکوور تفاوت داره، من که ندیدم هنوز، ولی خب نمیدونم، اینو گفتم که اگه کسی داره گوش میده دلش خالی نشه یهو. البته خب بستگی به خود آدما هم داره دیگه، یکی میاد خیلی لذت میبره. اینجا اون آرامشه واقعا وجود داره، بالاخره اون درگیریایی که توی ایران هست و اینا اینجا نیست و اون آرامشه هست، ولی خب اون چیزی هم که من فکر میکردم نبود. دیدگاه ها میگم فرق میکنه. ما تو همین داستان های چسب زخم که بشنویم، حالا بچه‌ای که کانادا رفتن یا کشورهای دیگه‌ای که رفتن، من این سوال‌ها رو چون ازشون پرسیدم، در واقع اون اولین برخوردشون با اون مقصدی که رسیدن، هر کی یه نظری داشته. بله یه نفر مدل شهرسازی حالا ونکوور یا تورنتو رو به همین شکلی که هست دوست داره، یکی مدل شهرسازی رو به سبک دیگه‌ای دوست داره، رفته اونجا خورده تو ذوقش. توی بحث‌های اداری، توی بحث‌های در واقع آموزشی، درمانی، اتفاقات مختلفی براشون افتاده که میگم هر کسی با دیدگاه خودش میسنجه. ما هم اصلا میگم قرار نیست اینجا بگیم مثلا ونکوور بده یا بهتر از تورنتو یا تورنتو بده بهتر از ونکوور، اینا رو اصلا قرار نیستش ما راجع بهش صحبت بکنیم. شما داری داستانت رو تعریف میکنی با توجه به دیدگاه خودت و سلایق خودت و حالا هر کسی میتونه یک قسمتی از این رو به عنوان تجربه دریافت بکنه. عمری بر کویا گذر گشتم که پیدایت کنم، اکنون که پیدا کردم بنشین تماشایت کنم، بنشین که با من هر نظر با چشم دل با چشم سر، هر
لحظه خود را مستر از روی زیبایت کنم. ای چشم تو شیشه عمر من، آغوش تو غربتم راحتم. بازی نکن با من و صحنه را، در پرده آخر آتش نزن. عمری به هر کویا گذر گشتم که بعد از اینکه رسیدی ونکوور چقدر تایم داشتی تا کلاسات شروع بشه؟ تا کلاسام شروع بشه 20 روز تایم داشتم. توی این 20 روز من باید اعلام میکردم که رسیدم و موقعی که من بهشون اعلام کردم، اینو من یه پلیبک بزنم که من توی مرداد ماه بهشون پیام دادم که من الان ایران هستم، اگر مدرکی میخواد، اگر چیزی قرار آپدیت بشه به من اطلاع بدید که من تا هستم انجام بدم. و به من گفتن نه نیازی نیست. و موقعی که من رسیدم اینجا بهشون اعلام کردم که من رسیدم، به من ایمیل دادن که آره یه سری مدارک باید آپدیت بشه و اینا. و حقیقتا من توی خونه‌ای که زندگی میکردم، حالا اینم براتون تعریف میکنم، شرایط خیلی سخت بود و این که من بخوام یه سری مدارک رو آپدیت بکنم که دسترسی هم نداشتم خیلی برام سخت‌تر بود. و بهشون ایمیل زدم و اون مخاطبه رو اسکرین شات گرفتم براشون فرستادم که من توی مرداد ماه ایران بودم، به شما گفتم، شما گفتین نه نیازی نیست و اینا. و خیلی راحت برخلاف ویزا ایمیل زدن که یه شماره حساب بدید، ما هرچی که پول واریز کردید برگشت میدیم، ریفاندش میکنیم و پذیرش شما رو لغو میکنیم. این اولین اتفاق بعد من وقتی رسیدم اینجا بود. ولی خب از یه لحاظ که پول رو به من دادن، من هرکی میشنوه میگه که هیچ وقت این اتفاق نمیفته. و پولم رو گرفتم، پذیرشم که لغو شد. زمانی هم که پول گرفتم فکر میکنم 2 ماه یا 3 ماه از بودنم توی ونکوور میگذشت. توی این مدت زمانم که اینجا رسیده بودم، توی صحبتام گفتم پیش یه دوست خانوادگی بودم. در واقع میشه گفت که من هنوز مهاجرت نکرده بودم، از این لحاظ که این خانواده منو انقدر ترسونده بودن که حالا کسایی که اینجا هستن یا خود شما که اینو اینجا دیدید میدونید. به من مثلا من ساعت 6 عصر، خب توی پاییز و زمستون بود، هوا زود تاریک میشد دیگه، مثلا من 6 عصر میخواستم برم بیرون قدم بزنم، نه اینجا خطرناکه و یه چیز خیلی خنده‌دار، الان کسی نیست یهو میبرن به تجاوز میکنن. و من انقدر ترسیده بودم که اصلا بیرون نمیرفتم. شما فکر کنید مثلا با کسی که مهاجرت کرده، حالا مثلا خودش یه سری دلتنگی ها رو داره، بعد مثلا چقدر زبانت به هم میریزه که این حرفا رو هم بشنوی. آقا اومدم کجا، چه خبره اینجا که انقدر همه چی تو همه. اتفاق خیلی جالبه، چون آدم به این فکر میکنه که خب الان دارید به من میگید که نرو بیرون، خطرناکه، ممکنه بگیرن به تجاوز بکنن. پس من برای چی از ایران اومدم؟ اگه شاید تو ایران همین اتفاق برای من میافتاد. پس اینجا کجاست که من اومدم؟ من که نمیدونستم، کسی هم نبود که من حالا 2 ماه یا 3 ماه گذشته بود که رسیده بودم اینجا. و به حساب وقتی که مهاجرت میکنی شما یه چیزی دورت میپوشونی خودت، حالا نمیدونم همه اینجوری هم یا من اینجوری بودم، که بدونی چه خبره، بعد اعتماد بکنی، آدم ها رو بشناسی، بعد و اینا یه مکان امن برای من بودن به حساب، به قولن. و من هر چی که میگفتن گوش میدادم و میگفتم که آره اینجوریه. و من فقط صبحها بیرون میرفتم، شروع کرده بودم بعد از همون 2 ماه 3 ماهی که پول از دانشگاه گرفتم دنبال کار گشتن و کارم پیدا نمیشد و اینا یه جور دیگه با اینکه از من کرایه خونه میگرفتن، همه چی از من میگرفتن، ولی یه جور دیگه فشار روی روانی به من وارد میکردن. من خیلی دوست نداشتم در مورد این موضوع صحبت بکنم،
ولی تصمیم گرفتم اینو توضیح بدم به خاطر اینکه خیلی از کسایی که بعدا اینجا باهاشون آشنا شدم اونا هم خیلی ضربه اینجوری مثل من خورده بودن از اینکه اومده بودن پیش آشناشون و این اتفاق افتاده بود و تصمیم گرفتم الان برای شما توضیح بدم که اگر کسی داره میاد اینجا و قرار این اتفاق مثل من مثل دوستای من براش بیفته که پیش آشناشون میره و این مکان امنه و هرچی اونا میگن ای روش تاثیر بذاره و اعتماد بکنه اعتماد اشتباه مثل من مثل دوستام این کار رو نکنه چون من خودم خیلی عقب افتادم من حدود 4-5 ماه زمان برد تا کار پیدا کردم با اینکه من همه جای ونکوور رو روزا میرفتم و از یه تایمی اصلا بیرون نمیرفتم و همچنان اون ترسه با من بود و فضاهای دیدنی ونکوورم من اصلا نرفتم ببینم مگر اینکه این خانواده خودشون با ماشین منو میبردن به خاطر اینکه اینجا شما حتما میدونی استنلی پارکش خیلی معروفه و هر زمانم که برید تقریبا میشه گفت شلوغه و این یکی از مکانهای ممنوعه برای من بود که توی این خیلی اتفاق افتاده و اگه بری حتما یه بلای سرت میاد و خب من خودم رسیده بودم اون جهان اولی که توی ذهنم بود و ندیده بودم حالم خوب نبود دانشگاه پذیرش رو لغو کرده بود دلتنگی بود و خونه اینا معذب بودم و یه به حساب نمیدونم درسته یا نه یه پیله ساخته بودم برای خودم و فکر میکردم اینا امنیت و ازش بیرون نمیزدم تو این وسط ها هی به فکر برگشت بودم هی یه زمانی تعیین کردم که برگردم که دیگه در نهایتا تصمیم گرفتم اگر تا اپریل کار پیدا نکردم برگردم و من حالا وارد ونکوور که بشید جامعه ایرانی توش خیلی زیاده من خیلی توی جامعه ایرانیا دنبال کار نگشتم به خاطر اینکه این خانواده‌ای که پیششون بودم خیلی منو اذیت کردن و من ترجیح میدادم اصلا از هر کی ایرانی فاصله بگیرم و بیشتر توی همون جامعه کانادایی که آنلاین هم الان که آنلاین مثل قدیم نیست رزومه بگیری ولی من آنلاین که اپلای میکردم 2 روز بعدش با رزومه اونجا بودم ولی خب من به این خیلی اعتقاد دارم هر چیزی تو تایم خودش و زمان خودش اتفاق میفته نه کمتر نه بیشتر ما باید تلاشمون رو بکنیم ولی تا زمانی که تایمش نرسه اتفاق نمیفته مثل جریان ویزای من و این اپریلی که برای خودم تعیین کرده بودم که اگه نشه برگردم الان اول مارچ بود من چند جا اپلای کرده بودم آنلاین و رفته بودم برای اینکه منیجر اونجا رو حضوری ببینم یه جا رو رفتم به هم گفتن که منیجر مسافرته میخواستم یه جای دیگر رو برم که آنلاین اپلای کرده بودم اون ساعت 11 صبح باز میشد و من 1 ساعت تا 1 ساعت و نیم تایم داشتم آره ساعت 9:30 بود گفتم که خب باشه من برم توی استارباکس بشینم تا تایم بگذره که برم موقعی که اومدم توی استارباکس نشستم یه رستوران ایرانی جلوم دیدم بعد توی همون دانتان گفتم که خب اینجا این رستوران ایرانیه برم پیشش نرم پیشش و اینا بعد گفتم که خب من که حالا همه جا رفتم نشد و اینا به حالا این اولا ایرانی‌ها رو هم میرفتم ولی بعد از یه مدت دیگه نرفتم گفتم خب بذار اینم برم ولی نهایتا میگه نه من از در که وارد شدم وقتی بهشون گفتم که هایرینگ دارید بهم گفتن بشین و واقعا نیرو نیاز نداشتم توی اون بازه زمانی ها ولی تایم من اونجا بود و من معتقدم که مهاجرت من از اون تایم شروع شد اول مارچ که من اونجا رفتم و انقدر دل من پر بود به خاطر اینکه من با خانواده خیلی صحبت نمی‌کردم بالاخره من دور از اونا بودم اونا مثلا دلتنگ بودن بعد عزیز دردونه بودم تحتقاری خونه بودم یه حس دیگه ای بود بعد حالا این همه سختی و اذیت شدن تو خونه اون خانواده من خیلی صحبت نمی‌کردم و وقتی که وارد اونجا شدم دیگه کم کم با
اون محل کار خیلی صمیمی شدم و اینا، براشون توضیح دادم و اینا. یعنی بعد به من توضیحاتی که براش دادم و اینا، من یه سری کار باید انجام میدادم برای الان که رفته بودم سر کار و اونا تعجب میکردن که چرا من این کارا رو انجام ندادم و این خانم 35 سال اینجاست، من سیتیزن اینجا، اینا رو میدونه، باید به من میگفت و اینا دیگه. خلاصه رئیس من خیلی عصبانی شد و من همیشه میگم خدا براش خوب بخواد، بسیار آدم خوبیه و اون به من کمک کرد، گفت که از این خونه بزن بیرون، تا زمانی که از این خونه نزنی بیرون اصلا نمیفهمی دور تو چه خبره و اصلا اینجا اصلا این خبرها نیست. و من یه خونه پیدا کردم با یه خانمی همخونه شدم که اونم خیلی خانم خوبیه، برای راه من اومد و من وقتی که از اون خونه در اومدم وارد این خونه شدم و سر کار میرفتم، میگم مهاجرت من از اون تاریخ شروع شد و اصلا من فهمیدم که چه خبر دور و برم و الان من ساعت 2 شب از سر کار میام خونه، هیچ کس کار من نداره و هیچ کس هم قرار نیست اصلا به من تجاوز بکنه، اصلا اینجا کسی کاری یا کسی نداره. اینو توضیح دادم که بگم که اگه کسی هم مثل من هست که توی همچین شرایطی هست، اگه وارد شد خب همه جا خوب هست، بد هست، اگه اون روی خوب بود که واقعا خوش به حالش، خوش به سعادتش، ولی اگه مثل من اون روی بد بود نمونه. من متاسفانه اونجا که بودم یه چیزی برام ایجاد شده بود با اینکه داشتم به اونا کرایه میدادم که آره اصلا جای دیگه هم نمیتونم برم، من باید همینجا بمونم و این حس اونا به من القا میکردن و چقدرم فشارهای روحی روانی دیگه برای من ایجاد کردن که من به هیچ کس نگفتم. چقدر آزار دیدم اونجا. مثل من نباشید، اگه اومدید، اگه دیدید که دارید که کم اذیت میشید، کم و زیاد میشه یا به قول شما مثل همون ایران خودمونه، بزنید بیرون و نمونید. من الکی 5-6 ماه تحمل کردم و نفهمیدم مهاجرت چه خبره، چه جوریه، تا همون ماه مارس که جابجا شدم و الان میفهمم چه خبره، اینجا چه جوریه، چی به چیه، اصلا دنیا چه رنگیه. البته هنوزم اون جهان اولی نیستا که تو ذهنمه، ولی خب بازم خیلی بهتر از روزای اولی که مهاجرت کردم و فهمیدم چه خبره. چقدر نکات خوبی بود که گفتی. واقعا این قسمت صحبتات خیلی کمک میکنه به بچه‌هایی که میخوان بیان. ببین واقعیت اینه که به نظر من کسی که تصمیم به مهاجرت میگیره باید این رو با خودش چی میگم بقبولونه به خودش که من دارم میرم یک جایی که 90% زندگی جدید رو خودم شخصا تجربه بکنم و قرار هستش که دیگه وابسته به کسی نباشم. این یک قسمت خیلی مهمی هستش، چون وقتی شما خودت رو وابسته به کسی بدونی بعد از مهاجرت، مطمئناً اون شخص ممکنه جلوی شما پیشرفت شما رو بگیره یا بخواد تجربیات خودش رو درست یا غلط، و مخصوصاً افرادی که سالهای سال هست توی حالا کانادا، امریکا یا جای دیگه زندگی میکنن، یک سری تجربیات قدیمی رو داشته باشن، یک سری دیدگاه‌های از زمانی که خودشون برای بار اول رفتن داشته باشن و حالا میخوان اونا رو انتقال بدن. من اصلا نمیخوام این افراد رو قضاوت بکنم که دارن کار درستی میکنن از روی خیرخواهی، از روی بدجنسی، اصلا با این بخشش کاری ندارم، ولی خود شخص مهاجر باید بپذیره که من اومدم وارد یک مسیر جدید شدم و باید تجربه بکنم. یک سری چیزها رو بله قطعا آدم دوبار تجربه نمیکنه، میتونه از تجربیات دیگران استفاده بکنه، ولی یک سری بدیهیات رو، ولی یک سری مسائل دیگه‌ای که مثل حالا این دوستانی که شما رو انقدر محدود کردن یا ترسوندن، به نظر من خود بچه‌ها باید بپذیرن که خودشون رو اسیر اینها نکنن. من کاری ندارم با
جامعه ایرانی یا غیر ایرانی فرقی نمیکنه. اتفاقا به نظر من خیلی وقتا همین جامعه های ایرانی هستن که کمک ما میکنن، مثل همین شغلی که شما پیدا کردی و اون مدیرت باعث شد که مسیرت رو پیدا بکنی. بله. نکته خیلی خوبی هستش که ما درگیر حرفهای دیگران نشیم. ما که این رو پذیرفتیم که خونمون و زندگیمون و خانوادهمون رو ترک بکنیم، وارد یک جریانی بشیم که نمیدونیم قراره تهش چی بشه، پس یکم هم رها کنیم خودمون رو، جرأتمون رو بیشتر بکنیم، بریم تجربه بکنیم. به هر حال میدونیم داریم میریم کانادا، این دیدگاه رو داریم که به هر حال کانادا یکی از کشورهای برتر دنیاست. همین که شما الان داری میگی 2 شب برمیگردم خونه کسی کاری به کارم نداره، این یکی از همون نکات اون در واقع جهان اول هستش که تازه شما الان تازه داری تجربهش میکنی. شاید توی کشور جهان سوم اگر بخواد این اتفاق برای شما هر روز بیفته، شاید آزارهایی دیده، شاید اذیت بشه یا هر چیز دیگه. یعنی یواش یواش به چشم شما میاد که خب حالا چرا به اینجا میگن جهان اول، یا چرا کانادا شده مقصد اول مهاجرتی توی دنیا. دلایلش رو یواش یواش وقتی که خودت رو رها میکنی و به جامعه میسپاری خودت رو، تازه اون موقع ممکنه درک بکنی که تازه داری درک میکنی. و الان وضعیت چطوریه؟ راضی هستی از کاری که انجام دادی؟ وضعیت رویم که خوبه. اینو هم بگم که توی مدتی که من اینجا بودم داداشم بچه دار شد و الان دخترش 6 ماهه، خیلی شیرینه. وضعیت روحی من خوبه، دلتنگه هست ولی اونقدر نیست که بشه مثلا نتونی بمونی بخوای برگردی. فقط یه چیزی برای من حسرته که من این روزهای بچه داداشمو نمیتونم ببینم و مطمئنم این تا همیشه یه حسرت برای من هست، چون که بچه ها همیشه شیرینن ولی از مثلا همین بازی زمانی 3 ماه تا 2-3 سال خیلی شیرین ترن. بعدش دیگه بزرگ میشن، دیگه اون جذابیت میفته و من فکر میکنم این همیشه برای من یه حسرته که نتونستم ببینم این روزهاشو. دلتنگی به داداشم که خیلی هست، خیلی زیاد. حتی چند بار به خود شما گفتم که میشه براش اقدام بکنیم الان مثلا بیاد. خیلی دوست دارم ببینمش. یه وقتایی به مامانم و بابامم میگم من انقدری که دلتنگ اصلانم، دلتنگ شما نیستم. بعد اونا هم میخندن. داداشم هم همینجوریه، خیلی وقتا میگه خیلی دلتنگتم، کاش میشد برگردی، کاش اینجا بودی. و خب دیگه آدم وقتی یه تصمیم میگیره یه چیزایی رو باید بپذیره دیگه. این از وضعیت روحی من که در کل میشه گفت که بجز این دلتنگیه حالم خوبه، خوشحالم. وضعیت کارم خدا رو شکر خوبه، بعد از 5 ماه کار پیدا کردم و واقعا معتقدم که زیست‌ساختای اینجا پذیرای این همه مهاجر نبود، به واسطه همین که مثلا کار خیلی سخت پیدا میشد. از مهاجرتم هم که از وقتی که سر کار رفتم تا الان بخوام صحبت کنم، آره من برنامه و پلن زندگیمو برای 4 سال دیگه هم کاملا نوشتم و دارم طبق اون پیش میرم. امیدوارم که اتفاقای بهتری بیفته، روزها روشن‌تر باشه. الانم خدا رو شکر روشن، من راضیم. میگم که برای من یکی که خودم تنها اومدم فقط همون دلتنگی و نبود خانواده هست. یه چیزای دیگه هم که مثلا اینجا وجود داره یه وقتایی حال آدم میگیره اینه که اینجا انقدر همه درگیر زندگی خودشون هستن که مثل ایران اون معنای دوست و بیرون رفتن و حالا پلن بریزی و اینا خیلی وجود نداره. یه ویکند دارن جمعه و شنبه، تازه اونم انقدر آدما درگیر کار و زندگی، یعنی من خودم و دوستام درگیر کار زندگی هستیم که این 2 روزم ترجیح میدیم استراحت بکنیم. حالا البته که من جمعه و شنبه سر کارم. آره منظورم جمعه شب و شنبه شبه، چون یک شنبه دیگه آره یک شنبه تعطیله ولی یک شنبه شب دیگه میرن تو استراحت. اینجا زندگی شبانه هم وجود نداره، برخلاف اینکه من خودم، حالا من که نه، اکثر ایرانی‌ها تو ایران زندگی شبانه رو خیلی دارن.
اینجا اصلا همچین چیزی وجود نداره، به جز همون میگم جمعه شب و شنبه شب. تازه اونم اگه مثلا خیلی هوا خوب باشه، بری لب دریا شلوغ باشه، 4 تا آدم ببینی. وگرنه مثل ایران نیست این چیزا. آره یه وقتایی دلگیر هست، یه وقتایی که مثلا خب بالاخره هر کسی درگیر خودشه، دوستان انقدر وقت ندارن که تایم بذارید با هم برید بیرون. نمیشه ایرادم گرفت، چون که واقعا اینجا زندگی رو دور تنده، همه چی تون میگذره، زمان زود میگذره، اصلا متوجه نمیشید. سبک زندگی امریکایی در واقع همین چیزیه که شما میگید، این مدل زندگی کردنه که همه از صبح تا شب کار میکنن، اصلا دنبال برنامه‌های متفرقه نیستن. شب میرسن بیا استراحتی باید بکنن، بخوابن که فردا صبحش سر حال باشن دوباره به کارشون برسن. و براشون اینجور تعریف شده که اگر قراره تفریح یا استراحت یا برنامه‌ای فارغ از برنامه‌های کاری باشه، برای اون روزهای تعطیله. این سبک زندگی تعریف شده. بله برای ما که از ایران میریم اولش خوشایند نیست، چون ما توی ایران هر موقع که دلمون بخواد میتونیم مثلا چه میدونم دور همی بگیریم، اصلا کاری نداریم، وسط هفته است، آخر هفته است، بیرونمون رو میریم، رستورانمون رو میریم، مابد مسافرتمون رو میریم. یعنی ترکیبی از زندگی تفریحی و کاری با هم ادغام شده. خب شاید علاوه روحی خیلی خوب باشه، خیلی قشنگ باشه، خیلی خوش میگذره، ولی خب عواقب دیگهش رو میشه توی مسائل اقتصادی و اجتماعی و اینها دید. من خیلی چیز نیستم، بله خیلی قشنگه، ولی خب اثراتش رو هم داریم توی جامعه میبینیم دیگه. این حرکاتی بودن کار و تفریح و زندگی و اینها یه سری نتایجی داره که هممون در حال چشیدیم به نوعی توی ایران مشکلاتش رو. این یک سبک دیگه است. یعنی کسی که میپذیره که مهاجرت کنه به غرب، مخصوصا به سمت امریکا و کانادا، باید بپذیره. این یکی از اون نکاتی هستش که باید دیدش رو داشته باشی و بعد بری، چون میخوره توی ذوقت، چون کلافت میکنه، چون یهو مثل ماشین باید کار بکنی، هیچ تفریحی نداری، خستت میکنه، کسل میشی، ممکنه نمیدونم دلتنگی و اینها هم هستش. همه اینها باعث بشه که فشاری بیاره، یا افسرده بشی یا به فکر برگشت بیفتی. اینها از اون چیزایی که بله وقتی که دوستان توی ایران تصمیم میگیرن که باید بریم، من دیگه باید برم، من از ایران خسته شدم، من نمیدونم هر جوری شده باید برسم کانادا، میگن که مدینه فاضله نیست کانادا یا امریکا. از لحاظ دیدگاهیه، یعنی باید بپذیره که من که دارم میرم کانادا، باید مدل زندگیم و سبک زندگیم هم باید کانادایی بشه، باید تغییر بکنم، باید آیا من آدمی هستم که تو طول هفته هیچ برنامه تفریحی نداشته باشم و فقط کار بکنم بعد بیام استراحت بکنم؟ من آدمی هستم که بتونم قبول بکنم که به قول شما مثلا ساعت 8 شب 9 شب دیگه مغازه‌ها یواش یواش ببندم و هیچ جایی برای بیرون و تفریح و اینها نباشه؟ اینها هم بخشی از اون زندگی است. یعنی اگر بخوایم فکر بکنیم که داریم میریم مسافرت، آره مدل طرز فکر فرق، ولی آیا قبول میکنیم که بریم با این سبک زندگی توی یک کشور دیگه‌ای که دور است و از لحاظ مسافتی، زمان و همه چی از خانواده‌مون دور میشیم، اون سختی ها رو هم قبول بکنیم در کنار کارمون که به چی برسیم؟ حالا در واقع همه این کارها رو داریم میکنیم که یک دستاوردی داشته باشه برامون دیگه، که به اون آینده امن شغلی، به اون آینده امن اقتصادی، یا به اون پاسپورت دیگه، تاییدش اینه دیگه، به اون پاسپورت برسیم که حداقل بگیم یه ملیت دومی داریم که راحت میتونیم سفر کنیم به جای دیگه. اون کشوری که شهرونده شدیم یک سری حقوقی رو برای ما قائل هست. به این چیزها میخوایم برسیم و پس مجبور هستیم برای رسیدن به اونها یک سری خوشی‌ها، یک سری وابستگی‌ها، همه اینها رو بذاریم کنار، بریم اون مدلی بشیم. یعنی قبول بکنیم که ما
قرار نیست از یک زندگی خوب خوش دور همی خانوادگی بیایم بیرون بریم یه جای دیگه هم همونجوری خوب و خوش و راحت و همه چی خوش بگذره بهمون، بعد تازه اون چیزایی هم که میخوایم رو بهمون بدن. نه اینطوری نیست، باید یک سری چیزها رو از دست بدیم که یک سری چیزها رو به دست بیاریم. این عین واقعیته. دقیقا مثل یه گیاهی میمونیم که وقتی که جابجا میشه از گلدونش یا از دست یه چیزایی از دست میده، یه چیزایی رو به دست میاره، یه وقتی یه طرفش خوش میشه یه طرفش میمونه. دقیقا همینجوره، همه چی رو با هم نداری توی مهاجرت. راجع به روزای سختش گفتی، توی این مدت روز خوش و خوشترین روز، قشنگترین روزی که داشتی کی بوده؟ همون روزی بود که وارد همون مغازه شدم و کار پیدا کردم. وقتی کار پیدا کردی قشنگترین روز بوده. دقیقا. و روزی که برای اولین بار خیلی دلتنگ شدی کی بود؟ برای اولین بار خیلی دلتنگ شدم روزای اولی که اومده بودم اینجا، توی همین پروژه‌های کلاهبرداری و اینا، همین خانواده به من یه چیزی رو معرفی کردن که توش کار میکنن و پول در میارن و اینا، و من اعتماد کردم. خب اونا ساکن اینجا بودن و برای من در حساب یه چیز امن بودن و من وارد اون سایته شدم، شروع کردم باشون کار کردن و اینا. و بعد از 1 ماه، بعد از 1 ماه میشد، پول منو خوردن. یه چیزی حدود باورتون نمیشه $10,000 کانادا بود. و اون روز خیلی حال من بد بود و من حتی به خانواده‌ام گفتن نه تو اشتباه میکنی، تو خودت حتما یه کار اشتباهی انجام دادی، اصلا اینجوری نیست، ما سال‌هاست داریم باشون کار میکنیم. خلاصه قبول نکردم و من اون روز خیلی پشیمون شدم از اومدنم. خیلی دلم تنگ شد و یادم زنگ زدم به داداشم و خیلی گریه کردم و براشون سربسته تعریف کردم که چی شده و چه اتفاقی افتاده و داداشم بهم گفت که اصلا ناراحت نباش. و اون روزی که پول از دست دادم، من خیلی احساس تنهایی و دلتنگی نسبت به همه چی داشتم که واقعا چرا مهاجرت کردم و اصلا چرا اومدم، چرا این چالش رو برای خودم ایجاد کردم. حالا مگه اون دیدن چقدر ارزش داشت که من انقدر خودم رو درگیر این چالش کردم. خب شبنم جان، موضوعی بوده که راجبش صحبت نکرده باشیم یا شما خودت دوست داشته باشی بگی، دوستان رو از تجربیاتت آگاه بکنی، اگر مورد خاصی هست که فکر میکنی لازم بوده که راجبش صحبت بکنی؟ شما همیشه خودتونم توی پیجتون در موردش می‌نویسید. واقعا زبان بخونید. اینجا جامعه ایرانی زیاد داره، یعنی یه منطقه‌ای داره کاملا ایرانیه، یعنی بیزینس‌های ایرانی هم هستن. خب نمیگم ایرانی‌ها بدن، من خودم الان پیش ایرانی کار میکنم، ولی کلا چیزی که توی این مدت دیدم و اینا، واقعا زبان بخونید و وارد کار خود کانادایی بشید و سعی کنید توی این بافت ایرانی وارد نشید، چون وقتی که ما مهاجرت میکنیم باید فرهنگ اونا رو بشناسیم، باید یاد بگیریم مثل اونا باشیم، چون توی کشور اونا هستیم. و به نظرم از این موضوع فرار نکنید. حالا من خودم خیلی چالش داشتم تا به این مرحله برسم، اینجا رو متوجه بشم به خاطر ترسایی که برای من به وجود آورده بودن، ولی شما مراقب باشید که درگیر این موضوع نشید، چون وقتی که وارد جامعه ایرانی بشید و به اینجا عادت کنید، ناخودآگاه زبان صحبت کردنتون، اصلا شما کسی رو نمیبینید که باش انگلیسی صحبت کنید، چون همه ایرانی هست و بهتره که وارد اون مکانی بشیم که خود کانادایی ها هستن. این نظر منه. بسیار هم عالی. اگر که بخوای این قسمت رو بعد از اینکه پخش شد برای کسی بفرستی، کی هست؟ برای داداشم میفرستم.
برای داداشت آقای اصلان. ما هم از همینجا به اصلان عزیز یه سلامی عرض میکنیم و امیدواریم که هرچه زودتر دیدار شما تازه بشه، یا شما بری ایران یا کارهای اصلان انجام بشه و برادر بیاد پیشتون که این دلتنگی ها هم برطرف بشه. اگر برای قسمت پایانی موزیکی رو بخوای پیشنهاد بدی، اون موزیکی که دوست داری توی این دوران گوش دادی یا از قدیم باهاش خاطره داری، اون تک آهنگه که همیشه هر موقع گوش میدی حالت وضع میشه و تغییر میکنه، اون آهنگ چیه که ما برات پخش کنیم و به تقدیمش کنیم؟ نمیدونم، من همه چی گوش میدم، بستگی به حالم، یا غمگین یا شاید اینجوری نیستم پاپلی یا آهنگ بزنم، ولی اینو طبق حرفای من، حال هوای من، شما هر آهنگی که میدونید مناسبشه بذارید. من اینجوری لذت بخش‌تر گوش میدم خودم. پس آهنگ پایانی این قسمت رو ما به انتخاب خودمون تقدیمش میکنیم به شما. مرسی، متشکرم. خیلی کیف داد شبنم جان صحبت کردن با شما. یه مدل دیگه ای بود. آره واقعا این صحبتمون، این گپ و گفتمون یه جور دیگه ای بود، چون شما مدلی نداشتی که از ایران بزنی بیرون و از سر کنجکاوی هدفت رو انتخاب کرده بودی، ولی از این طرف وقتی وارد شدی یک سری مشکلاتی داشتی. خیلی متفاوت بود داستان زندگیت با داستانهایی که تا الان پخش کرده بودیم. این هم یک نوعه دیگه، به هر حال هر زندگی یک شکلیه. من خیلی کیف کردم، خیلی خوشحال شدم که با شما صحبت کردم. من اگه امیدوارم که ندیدم، ولی شما که دادید واقعا دلچسب بود. من که خیلی چسبید، گفتم یه بارم واقعا اون سنگینی قبل از مهاجرت و این سنگینی بعدش که یه سری اتفاق افتاد الان با شما صحبت کردم، از روم واقعا برداشته شد و یه احساس سبکی خاصی دارم، اصلا یه انرژی خیلی خوب خاصی گرفتم. مرسی ازتون. خب خیلی عالیه، خدا رو شکر. جسب زخم یک محیط امنی بود برای درد و دل کردن شما و اینکه سبک بشید. اگر که مورد خاصی نیست با هم دیگه خداحافظی بکنیم. نه خیلی خوشحال شدم. مرسی ازتون. موفق باشید. قربان شما هم به همچنین. خدا نگهدارت. خدا نگهدار. من به دستان تو پل بستم، به زیباتر شدم. از تو میخوام از این هم با تو تنها تر شدم. از تو میخواهم خودت را مثل باران از بهار. از تو میخواهم قرار روزهای بیقرار. هیچ کس در من جنونم را به تو باور نکرد. هیچ کس حال من دیوانه را بهتر نکرد. ای که از تو باز هم زلف پریشان خواستم. من برای شهر دلتنگیم باران خواستم. من برای شهر دلتنگیم باران خواستم. من همانم که اگر مستم تویی در ساغرم. من از آنی که تو در من ساختی ویرانترم. من به دستان تو پل بستم، به زیباتر شدن. از تو میخواهم از این هم با تو تنها تر شدن.